چرا فوتبال وارد روزهای سخت شد و در حالی که فکر میکردیم به مسیر درست برگشتیم، طوفانی از راه رسید و ما را به لبه پرتگاه رساند. مشکل در کجاست؟ مدیریت فدراسیون فوتبال افغانستان با بازیکنان ملی پوش چه وعده گذاشته بود که کاپیتان فرشاد نور بر عملی شدن آن تاکید دارد؟ همچنان عبدالله المطیری چگونه اخراج شد و حالا چه کسی کرسی کشتی شکسته تیم ملی را به ساحل آرام خواهد رساند؟ سلام و وقتتان بخیر. بیننده گفتگوی ویژه ما با محمد یوسف کارگر، رئیس فدراسیون فوتبال افغانستان هستیم. آقای کارگر سلام، وقت بخیر. بسیار تشکر از اینکه فرصت گذاشتین. میخوایم با این سوال شروع بکنیم که چرا در روزهایی که فوتبال ما نیاز به آرامش بیشتر داشت و باید این گونه می بود، به یک بارگی اقدام بر علیه سرمربی میشه و همچنان حتی اجازه مربیگری به او داده نمیشه که در بازی حساس برابر منگولیا هستیم. عرض ادب و سلام خدمت شما، خدمت بیننده های عزیز تلویزیون محترم آریانو. جا داره که من یک مقدمه کوتاه در عرصه روی کرده های ورزش فوتبال در کشور و ورزش و افتخارات ورزش در کشور یک صحبت کوتاه داشته باشیم. شما میفهمین که ورزش در کشور یک ارزش است. خود ورزش و ورزشکار تمثیل کننده اراده یک ملت است و مردم است و مملکت افغانستان هستند. این که یک رویداد بزرگ شما میبینین، امی جوانا و قهرمانای افغانستان هستند که در این شرایط خاص و در این وضعیت میرنن از اراده کشورش، ملتش در میادین بین المللی در سطح ملی کشور دستاورد بزرگ برای کشور خود، برای وطن خود میاره. من گپایی را که میزنم که در سوالات بعدی شما به او ما اشاره خود کردیم. امروز کرکت افغانستان قدرت دنیا، جهان، قهرمان جهان شکست میده و حریف سرسخت پاکستان خود شکست میده. اما تو فوتبال افغانستان قدرت بزرگ نفت دنیا را فوتسال افغانستان شکست میده که در تیم لبنان و قدرت های تیل آسیا را شکست میده. تیم ملی فوتبال 17 سال افغانستان، قطر میزبان مسابقات جام جهانی که 225 میلیارد هزینه برداشته. تیم ملی ما با هی هزینه که هیچ امکانات وجود نداره، تیم ملی ما در اینجا 5 ماه قرنطین میشن، میره قطر تیم ملیش شکست میده. 16 سال ما تیم قهرمان آسیا که ایران شکست میده. اما تو فوتسال ما دستاوردهای بزرگ در مرکز آسیا که ازبکستان سوم آسیا است، ازبکستان شکست میده. این همه دستاوردها، مثلا تکواندو، مثلا وشو، والیبال، این همه دستاوردها که به وجود آمده، یگانه نهاده که امروز در طول 2 سال اخیر یا بیشتر اخیر از امارت اسلامی افغانستان یگانه نهاده که برای وطن خود افتخار آوردن، واقعا تمثیل کننده واقعی از این کشوری ورزشکارا بودن یا قهرمان هستن که چی در داخل هستن و چی در خارج هستن یا قهرمان هستن. و علت اساسی که چرا ما هیچ وقت در تاریخ، شما خودتون خبرنگار و ورزشی هستین، در هیچ حکومت سالهای گذشته اتو دستاورد در عرصه‌های مختلف ورزش هم شما شاهد نبودیم که حالا ما میبینیم دستاوردهایی که در سطح کرکت و فوتبال و والیبال و ویشو و دیگر رشته‌هایی که مدالایی که از چین میاره میگیره، در کل ما میبینیم که این دستاوردها علت اساسی از این در کجا بوده؟ علت اساسی از این که امارت اسلامی افغانستان در طول 2 سال بیشتر که عدم مداخلت در امور کاری فدراسیون‌ها و یا ارزش ورزش درک سالمشان از ارزش ورزش در کشور، رهبری امارت اسلامی افغانستان در سطح ورزش، چی انجینیر نظر محمد مطمئن بود، چی مولوی صاحب قانی آمد، چی محترم رئیس تربیت بدنی نو ما شما وسیق صاحب که آمدن و حافظ صاحب که هستن، با درک سالمشان از ارزش و ورزش سیاسی نساختن
ورزش ببخشید دو نکته که ورزش سیاسی در هیچ کشور دنیا نیست و اعلان کردن کلشان که ورزشکاران فدراسیون مطابق اساسنامه و برنامه‌های اساسنامه جهانی خود میتونن پیشرفت کنن. این باعث شده که امروز امارت اسلامی در طول قدر وقت این دستاوردها برای ورزش افغانستان، برای ملت افغانستان، برای کشور ما به دست آمده. درست. میخواستم همین موضوع رو تکمیل بکنم که با توجه به وضعیت که شما پیش بینی کردین و اضافه کردین، حالا سوال ما می بود که حالا ما به وضعیتی که به آرامش نیاز داشت تیم ملی ما در آستانه بازی‌های اساس، پس چی شد که به یک بارگی همگی بر هم خورد و بازیکنان آمدن بر علیه سرمربی و حتی اجازه ندادن که در بازی برابر منگولیا روی نیمکت بشینه؟ یک مطلب است، میگه از گناه نفرت داشته باش نه از گناهکار. این بازیکنایی را که آمدن علیه مربی و علیه فدراسیون، این گزارشایی که در صفحات فیسبوکی که رخ میده، گرچه که سخنگوی فدراسیون فوتبال افغانستان، اجرایی فدراسیون فوتبال افغانستان این پاسخ خود دادن، دیگه لازم نبود که ما مصاحبه باید کنیم. تشکر از شما میکنیم که با درک از این که مردم باید بفهمه، مردم باید از زبان خود رهبری فدراسیون فوتبال افغانستان اتهامات که او را علیه فدراسیون فوتبال افغانستان داشته او را ما بیان کنیم. همیشه فدراسیون فوتبال از یک دیدگاه بسیار مثبت برای فوتبال کشور خود میبینه. ما منافع ملی فوتبال ما بالاتر از منافع شخصی و افراد و اشخاص که چی در تیم ملی است و چی در پشت سر تیم ملی است. این پلیرهایی که این اسناد را که اینا ارائه کردن و از فیسبوک های ارائه کردن داشتن، از احساسات از یا استفاده شده، دستای پشت سر بودن که از احساسات از یا استفاده شدن آمده هستند. ما شخصا به خاطر نکته اصلی سوالتون که مربی را کشیدن، مربی چرا برآمد و تصمیم کی است، ما شخصا براتون بگم که خودم اولین بار با فرشاد نور ما ملاقات کردم در تاجیکستان و آمدن دمی سفری که با دمی سفری که با منگولیا بازی کردن. پیش از این ندیده بود. اولین بار است که ما سیستمی ملاقات کردیم. در بازی ها از صفحه تلویزیون و مسابقاتشون یایی دیده بودیم. او خودش فارسی گپ زدن نمیتونست. فیصل شایسته او را ترجمه میکرد برای ما، دالندی گپ میزد برای ما ترجمه میکردن. موضوعی که او برای ما گفتن که ما که ترینر مشکل داریم، ما باید ترینر شروع کردن از مربی. گفتیم این مشکلات ما هم داشتیم. ما وارننگایی که در بازی که با قرقیزستان داشتن دادیش، دوباره ای که بازگشت کرد پیش هیئت اجرایه به حضور داشته، هیئت اجرایه تعهد داد که دیگه همچو اشتباهات از ما سر نمیزنه. از بازیکنان، از مربی که در بازی که با قرقیزستان داشتن. درست. ما برشان گفتم آل تیم ملی فوتبال کشور ما که میلیون مردم شما رو مشاهده میکنه، ارزش از این بالاتر است. ما سر مربی باز تصمیم خود داریم و میگیریم، شما رو هم در جریان میگذاریم و همه تو گفتیمشان که باشه. و دیگه باز گفت ما را پول چطور میشه برای ما بتین، و پول برای ما وعده دادن که پول برای ما ندادن. گفتیم ما از وقتی که 4 سال یا کمتر بیشتر میشه آمدیم هیچ وعده از پول نداریم. داله که شما آگاهی دارین 2 سال است که سال 2022-23 هیچ بودجه از فیفا برای ما مواصلت نکرده. موضوع پول که مطرح میکنه آقای کارگر، تکمیل میسازیم گپتون، میخوایم که تکمیل شه. موضوع پول کمک عربستان بسیار مطرح شد که عربستان کمک کرده. سر پول که آمدیم که ما اصل هدف ما سر از اموز که میاییم پول ما بودجه فدراسیون جهانی فوتبال فیفا و یا ملاقات را که ما آخری ملاقات را که هیئت رهبری اجرایه خود امارت اسلامی نمایندهشان حافظ و بیا که بودن دیدن یک دیدگاه بسیار وسیع و بزرگ، قبلا یک دیدگاه بسیار منفی از فوتبال افغانستان اینا داشتن. این مردم ذهنیت فیفا را بسیار مخشوش ساخته بودند که گویا مداخله طالبان در فدراسیون خود صادقانه خود ژورنالیست هستی میای میبینی کدام مداخله فوتبال در افغانستان دمیق کار کرده که دمی 2 سال بودیم هست
نیست. تو سفر رفتی در تیم ملی فوتبال افغانستان کدام مداخله امارات یا آزیا دیدی؟ این ذهنیت‌های بیرونی را بسیار یا خراب کرده بودن و این آخرین همیشه به هر جلسه که من میرفتم از من سوال میکرد مداخله است ما از من میگفتم. بالاخره در ماه جون بود که ما در دبی که ملاقاتی که داشتیم بسیار ملاقات وسیع و بسیار بزرگ و سوالاتی که هست تک نماینده اجرایی ما کرد، دایرکتور تکنیکی در از خود حافظ صاحب کرد، بسیار یک دیدگاه وسیع فهمیدن که حال فوتبال افغانستان او چیزی را که ما از پشت پرده و از کسایی که برای ما پیام‌ها و مسیج‌های را میفرستان بالکل ناحق هستند. حتی تعریف کردن و از هیئت اجرایی پرسان که حال خوب نیست که ما بگوییم که چی تعریفی کردن. به این ارتباط فیفا حاضر شد که ما انقریب براتون پول انتقال میتیم، بودجه را انتقال میتیم که سرازیمیای ما سر پول که کمک هم آمده است کوتاه بودجه برای ما در انتقال آمدن گفت براتون از اول $100,000 و پیسای ما بسیار زیاد است، پیسای کشافی است، پیسای بودجه کمیته هاست که در 2 سال مانده بود و انتقال نداده. گفت ما آیسته آیسته یک بار ما تست میکنیم. پول به سیتی بانک امریکا انتقال دادن، از اونجا پس رجیک شد که در کشور افغانستان انتقال پول ممنوع است، ما نمیتونیم. بالاخره در کمیشنر بانک و بعض بانک های دیگر کردن، امی روال ادامه پیدا کرد. حال ما هم در تلاش هستیم. فیفا نمیگه ما پول نمیتیم، خود از او جگرخون است، اما در برنامه تیم های ملی و ردای سینی ما کازینوهایی که هست خودشون در تکت در بعض هتل و هر چیزی که هست خود از او مخرجش و مصرفش میکنن. سر بودجه که بچه‌ها سوال کردن که ما پیسه ندادن، گفتم ما هیچ بودجه نداشتیم، ما وعده نمیتونم تون که پیسه بدین، به خاطر که بودجه فدراسیون فوتبال بودجه که برای سفرهای تیم ملی است او در دسترس ما نیست که ما بگوییم وعده میتیم. اما ما تلاش کردیم که ما براتون پیسه گمتو که امارات یا کشورهای عربی که برای ما حمایت کمک کردن و برای کمپای تمرینی ما برای فوتسال ما به همه چیز حمایت کرده، ما پیشنهاد برشان دادیم و گفت ما حمایتتان میکنیم افغانستان. 30,000 بازی مسابقه که تاجیکستان بردیم این بچه‌ها را قناعت دادیم، گفتیم بازیتان نکنین، ما وعده میتونیم براتون پول ما تقاضا کردیم هر وقت که آمد برای ما او را در دسترستان، اگر نامد دیگه شما برای پول فوتبال نکنین، برای ملتتان، برای کشورتان، برای وطنتان فوتبال کنین، شما بخیر یک نوع نتیجه را بگیرین. اما تو برشان گفتیم نتیجه پول خودش میآید. گفتم سال 2013 را در فکرتان بیار، بچهای ما که رفت او خوردن برای مسابقات خود در مسابقات 2013 که قهرمان شد نداشتن، هیچ کس با دست خالی جیب خالی، همه چیز بچهای تیم ملی قبلا هم که از ترکیب اروپا و امریکا بودن هیچ وقت دعای پول نداشتن که بر. اما تیم قهرمان شد، پول خودش برشان آمد، خانه برشان آمد. ما بعد از اون تبریکی برای امارات رایی کردیم که بچهای ما مسابقه را بردن، حال $30,000 رو برشان رایی کرد. اجازه بتین وقفه بگیریم، پس از وقفه حتما بحث را ادامه میدیم. پس از وقفه برمیگردیم. دوباره خوش آمدید. کارگر صاحب جمله‌تون رو تکمیل کنید تا روی سوالات بعدی بفرستید. ما $30,000 برای ما رایی کردن که ما خوشم شدیم. امارات اسلامی عربستان سعودی سکرتر جنرال برای ما پیام داد، گفت کسی از برات میاره بر منیجر تیم تسلیم میکنه. گفتم بسیار خوب است. ما هم پیام دادیم بر رهبری که آمد در این شرایطی که عدم موجودیت بودجوی ما یک آب حیات است برای ورزش فوتبال ما، به خصوص برای آینده ازیا. 20,000 برشان دادیم، گفتم تقسیم کنیم. نورمال برشان هم گفتم مجلس که ما که وعده کرده بودم براتون پیدا کردیم و این وعده ما دگام میه. بودجه ما که از فدراسیون فوتبال افغانستان آمد، از او بودجه‌ای که هست او رو براتون ما پیدا میکنیم. ما حتی امارات اسلامی افغانستان وعده داده بود که برای ما بچهای تیم ملی همونطور که برای فوتسال کمک کرد، برای جوانان ما و معاون الوزرا و امارات کلانای امارات برایشان کمک کرد. برای از یام وعده دادیم که براتون امارات اسلامی هم وعده داده که براتون کمک میکنیم.
این گپا که برشان زدیم قبول کردن رفتن. 10,000 دیگه که ما برنامه بعدی که با منیجر یا کشیشته بودیم که برنامه بعدی ما کمپ تمرینی در خود فدراسیون فوتبال افغانستان که وقت بسیار کوتاهی برای چیز داشتیم گفتیم میره برای زو مجرد که آمدیم هیئت اجراییه را در جریان گذاشتیم، مالی را در جریان گذاشتیم، برایشان دادیم که شما تدابیر خوابگاه را بگیرین، تدابیر تکتایشان که پلیرهای از ایران میآید و پلیرهایی که از ولایات میآید تکتایشان یا را بگیرین رو برایشان دادن دیگه. این که اونا چی دیگه داشتن این موضوع پول است. درست. کارگر صاحب فکر میکنین که چقدر اهمیت داره بر بازیکنان ما موضوع پول و همچنانی که اتفاقات اخیر ناشی از همین کمک هاست یا موضوعات دیگر هم دخیل است؟ پیشتر اشاره کردم که دستای پشت پرده وجود داره. میشه که مشخص بسازین؟ ما براتون میگم دستای پشت پرده وجود داره. پیشتر گفتیم که فدراسیون فوتبال افغانستان دیدگاه وسیع، ما فوکس ما سر منافع ملی فوتبال ماست، خصوصا در این شرایط. ما از احساسات از یاد چه قسم استفاده کردن. اینجا کل چیزایشان است که ما براتون نشان بدم که و فارسی گپ زدن نمیتونن و در فارسی اتو پوستا را رایی میکنن. این کس دیگه است که بر از یا نوشتن میکنن. بر شما مشخص شده که کی است؟ آیستا آیستا بخیر آل نیاز نیست، زمانش نیست که ما مشخص بریم سرش. این باز خودش بازگوی قانونی و بررسی قانونی باز از پیش از یا میشه و خود پلیرها برای ما گفتن که ما را ببخشی ما نفهمیدیم، یک تعدادش کلش زیادترش تماس گرفته که ما برای ما اینی را داد که شما اینو در پیجتون پرتین. برای پارتین گفتم چی هسته؟ گفت هیچ به خاطر همین مسابقات و پول که چیز برای ما بتن جیب خرج بود چیزا بته بر از او. میگم ما فارسی نخوندم. حتما کاپیتان برشان گفته یا کس دیگری؟ طبعا کاپیتان بوده یا کس دیگه بوده یا گروهی که بوده برشان گفته. باز گفت ما نفهمیدیم تا ببخشید و دیگر چیز میکنیم. ما در این شرایط که اگر کاپیتان گفته، کاپیتان خودش این نوشتار را نداره، ما کاپیتان ملامت نمیکنیم، رهبریش ملامت میکنیم که انشاءالله ما تحقیق این جریان داره و او از احساسات از او که و استفاده گرفت کردن. ما خودشون شما در صفحات فیسبوک هستین و گفتن که ما چیز است اگر یک چیز دادن که ما دیگه با فساد دیگه ما مبارزه میکنیم، هیچ دیگه بازی نمیکنیم. باز دیگه پیچانداز اگر پول بده ما بازی میکنیم. یک موضوع دیگری که در ادامه همین صحبت آمد، فرشاد نور به صورت مستقیم شما رو متهم قرار داد و همچنان آقای بهرام صدیقی سکرتر جنرال فعلی فدراسیون فوتبال. حالا سوال به اینجا خلق میشه که اتهاماتی که وارد شده شما میخواین که خب ذهنیت هواداران ما باید کمی برشان پاکسازی بکنیم، شما میخواین چگونه اطمینان بدین به مردم؟ برای هوادارای خود بر مردم خود ما اطمینان میدیم. اول مردم ما هوادارای ما میفهمن، اونا قدر منطق داره و کامنتای بسیار مثبت و خوب هم دادن است. یک پلیر که خودش سواد نداشته باشه این کامنت را که او میته توهین تحقیر با فساد هر چیز را که میته او از آدرس از او پلیر نبوده که از او آدرس کسایی بوده که ما تربیه اصول و پرنسیپای فدراسیون فوتبال افغانستان این ایجاب نمیکنه که ما یک شخصیت توهین کنیم، تحقیر کنیم یا بر از اونها اخطار بدیم. ما همونطور که گفتیم که ما در این شرایط برای فوکس ما سر فوتبال افغانستان است. ما فرشاد نور رو ملامت نمی کنیم. خب اما پستی که شما اشاره کردین فیصل شایسته که در این بلد است به قول شما اونم پست کرده بودن. فیصل شایسته، فرشاد نور، تا چیز نور حسین و دیگر بچه‌ای حسین زمانی دیگر چهرهایی که در ملی است زیادترش پست کردن. بیشتر براتون گفتم و میگه برای ما رایی که ما نفهمیدیم میشه ذوالفقار اونا برشون که اونا که تماس گرفتن که تا اینجا آمده که سکرتر جنرال گفتم ما نفهمیدیم. باز ما قدر چیز نگرفتیم که واره چیز بگوییم برشون به خاطر از اینکه تیم ملی فوتبال افغانستان ما یا مشکلات خود در گذشته هم داشتن. در گذشته داشتن دیگه. حال ما فوکس ما برای مردم افغانستان ما تعهد میکنیم که ما فوکس ما سر
تشکیل تیم ملی، مربی تیم ملی، تمریناتشان که یک زمان بسیار کوتاه است. ما دیگه در این زمان کوتاه خود درگیر رسانه ها و فیسبوک ها یا نمیشیم. پیشتر گفتیم که بر ما یک گپ بسیار عادی است. هر کس رئیس جمهور را دو زدن و اتهام بخشتن و فساد گفتن دیگه کردن و دیگه لازم نیست که اما خب چون تیم ملی مردم دوست داره، تیم ملی میخوایم بشنویم. خوب است مردم دوست داره. ما ببخشید که ما تشکر میکنیم از رسانه ها. ژورنالیست باید واقع‌گرا باشه. ژورنالیست باید پوینت های مثبت و پوینت های منفی را باید در نظر داشته باشه. موقع اساس منافع کشور خود، ملی خود، ورزش خود، دور از شما همیشه نظریات نیک و دیگه و یار داشتیم. بدبختانه در شرایط کنونی چی در داخل و چی در خارج حرف منفی زودتر انعکاس خوب و بیننده‌ای بسیار خوب داره نظر به هی که حرف مثبت. افلاطون یک وقت میگفت که واقعیت و حقیقت بیننده نداره که حرفای منفی و حرفای کاذب زیادتر بیننده و سر و صدا را ایجاد میکنه. این حرفایی است که ما پشت از این بسیار نمیگردیم که ما سر و صدا را هر کس ایجاد کرده، اما ما مطمئن میسازیم که مردم هم باور داره که حرفای کاذب بودن که گفتن، اما ما ورزشکارا و فوتبالیستای ما کلشون شاید در سوالات بیایه ما سر از اون صحبت کنیم. حتما. کارگر صاحب، شایعات هم پخش شد در مورد برخی گزینه‌هایی که گویا فدراسیون فوتبال صحبت کرده به عنوان سرمربی آینده افغانستان که از کشورهای مختلف بودن. واکنش‌هایی هم بسیار داشت، بخصوص که فرشاد نور حتی در مورد تورشف یک استوری بسیار جدی گذاشت و اعلام کرد که با فدراسیون هشدارهایی را داده بودن و صحبت‌هایی کرده بودن. منظور ما اینجا که چی کامنت‌هایی داده شده منظور ما نیست. اصل موضوعی است که صحبت کوتاهی که فرشاد نور اشاره میکنه، میگه ما توافقایی را انجام دادیم و منتظر تماس فدراسیون هستیم. چه صحبت بین فدراسیون و فرشاد نور یا بازیکنان تیم ملی بوده که در مورد نحوه انتخاب و این موضوعات بحث میکنن؟ شما اگر به اساسنامه فدراسیون فوتبال افغانستان مراجعه کنیم، این صلاحیت و وظیفه یک پلیر نیست که مربی تیم ملی فوتبال یا فوتسال افغانستان رو تعیین کنه. اما به اساس اساسنامه فدراسیون فوتبال افغانستان کاپیتان صلاحیت نداره؟ نداره. صلاحیت داره که او را اساسنامه واضح به صراحت نوشته کرده، میگن که وقتی که مربی میاد جذب میشه با تمام ارزیابی‌هایی که از لحاظ فنی و کادری او ارزیابی میشه، تصمیم خود اجرایه و رهبری فدراسیون فوتبال افغانستان میگیره. پس ما بر خودشان گفته بودیم این مربی خودش بازی که ختم شد خودش استعفا داد. خودش استعفا داد. ما به اساس استعفانامه‌اش پیش ماست. در مورد استعفا حتما بحث میکنیم. اما توافق بین شما و بازیکنان شده بود در موردی که مربی بعدی چگونه انتخاب شود مربی یا نه؟ بازیکنان هیچ مربی را برای ما معرفی کرده بودیم. ما گفتیم که صرف سرازی بودیم که ما مربی را که خلاص شد باز ما مشوره میکنیم. مشوره ما فوتسال هم مربی تعیین شد. چقدر غوغا برپا کردن امیر رسانه ها. امروز این رسانه ها و فیسبوک ها نمیگه که فوتسال افغانستان نتیجه داد که سرمربی را کی تعیین کرد؟ کمیته اجرایی اساسنامه ما تعیین کرد. اجرایی 6 سرمربی را تعیین کرد. خب سرمربی‌های فعلی و قبلی را همچون کمیته اجرایی تعیین کرده بود. درست؟ که نتایج درست هم نگرفت. مرتضوی را اساس اجرایی تعیین کردن، رهبری فدراسیون فوتبال تعیین کردن، نه پلیر نه مدیر تیم. و ما تشکری میکنیم. جا داره که باید بگوییم که از مرتضوی که امروز جایگاهش افغانستان به یک جایگاهی کشونده ده در بازی‌های آسیایی حضور بودن، تشکری میکنیم. از خود حاجی نرسیس صداقت در این بحران مالی او کمک کرد. تیم فوتسال افغانستان کمپ تمرینی در ایران گرفتن، کمپ‌های مختلف گرفتن. از اینا تشکری میکنیم. این خودش حال کاش کمی فیسبوک ها و یا بگره که کار فدراسیون فوتبال افغانستان در تعیین سرنوشت فوتسال افغانستان درست بود. المرتدیان که آمدن تعیین شد، سر از یوم اجرای 6 تصمیم خود گرفت. موقع بسیار حساس بود که ما این تعیین کردیم که وقت بسیار کم برای کفا مانده بود. کفا 3-4 ماه پیش برای ما جدول رایی کرد که در مسابقات حضور می داشته باشین. ما رشته کردیم که بله. اما
ترینر وقت و زمان کوتاه مانده بود، ما مجبور شدیم و ایرام اسنادش از طرف اجرایی از طرف دایرکتر تکنیکی بررسی شد. ترینر پرو بود، خربوزه اینا گرفته بود، در اون شکست. چی میفهمه دیگه؟ و اصطلاح وطنی ما شما ایراد وقتی که پرو داشت، مربی تیم ملی نیپال بوده، قرقیزستان بوده، تجربه کافی داشته، ای که مدیریت نداشته و یا چیزهایی که نداشته و پوینت های منفی که نداشته، بعضی کارهای بسیار خوب هم داشته در افغانستان. حتما روی موضوعات بحث میکنیم. کارگر صاحب بسیار کوتاه میخوایم سوال بپرسم، بعد که سوالات دیگه مطرح میشه. خواست بازیکنان چگونه یک سرمربی است و شما میخواین که کی خواست بازیکنان که سرمربی که برای تیم ملی انتخاب میشه چیست؟ میخواین چگونه یک سرمربی داشته باشن؟ ما پلیر تیم ملیون بودم، سرمربی تیم ملی فوتبال افغانستان بودم. هیچ وقت ما خواست بازیکنان نگفته بودم که سرمربی رو تو بیا تعیین کن. هیچ وقت برای فدراسیون فوتبال نگفتم سرمربی رو تعیین کن. امی بازیکنان در تاجیکستان هم که پیتر پس شد و که آمد که ما بازی نمیکنیم، امی بازیکنان بودن. در اون وقت رئیس اسبق مرا گفت پیش، ما گفتم ما خلاص دیگه باز از اون که عملی که سر ما شد و بعد از این قهرمانی تیم ملی فوتبال افغانستان 2013 ما قبول نکردیم. اما این کی بر ما میگفت؟ رئیس فدراسیون میگفت. او عادت اجرایی نداشتیم، رهبری رو او میکرد. بالاخره در اوج دیگه گزینه نداشتن. بنابراین از این گپایتان ایتو مشخص میشه که یک نوعی بازیکن سالاری شده در تیم ملی فوتبال افغانستان. دقیقاً. چطور میخواین مدیریت کنین این بخش؟ مدیریت از این تصمیم عام تا مربی داره. مربیایی که مدیریت کامل داشته باشه. ما از الکس فرگوسن میشنیدم که میگفت که سبک و روش ما مربیگری ما دیکتاتوریسته. دیکتاتوریست او تشریح میکرد. ما در کورسایی که تدریس میکنه میایم شما کدام سبک است؟ الکس فرگوسن، گوردیولا هست، نظریاتشان اوجا برشان تشریح میکنیم برای مربی‌ها. و برای ما میگفت که دیکتاتوری را یک تعدادش زیادتر دیکتاتوری هیچ کس خوش نداشتن. باز الکس فرگوسن میگه که ما دیکتاتوری خود در داخل تیم خود، در داخل تمرین خود، در مدیریت خود ما یک چیز میکنیم. این تیم که برهم میخوره از مدیریت خود مربی است، سرمربی است که پلیر میاره، پلیر انتخاب میکنه، پلیر میکشه. شما آلمان ببینید، ترینرش اخراج میکنه. لطفاً کوتاه شریک بود. ترینرش اخراج میکنه. این فدراسیون فوتبالشون اخراج کرده. پلیرها رو اخراج میکنن، کاشیه پردازی میکنن، اخراجشون کردن. گفت ما در 2000 مسابقات جام جهانی 22 قطر گفت ما نتیجه را کار داریم، ما 4 سال بعدش نتیجه کار داریم. ما این پلیرها را حال در این شرایطی که داریم عقد میتیم برش. پس از وقفه همچنان بحث ما را دنبال کنیم. دوباره خوش آمدین. آقای کارگر، پس از این اتفاقاتی که رخ داد و ما در یک آستانه بازی مهم بودیم که مثل بازی مرگ و زندگی میماند که ما بریم با مرحله گروهی راهی به جام جهانی و جام ملت‌های آسیا نرویم. در یک مرحله حساس قرار داشتیم و تصمیم گرفته شد که مربی رینیمکت نشینه و مربی دیگر بیه. حالا با این وضعیتی که ستاره ها با وجود آوردن، فدراسیون فوتبال میخواد که با بازیکنان چگونه برخورد کنه؟ ما در شرایط کنونی در اول ما گفتیم که ما همیشه از یک رویداد و از یک دیدگاه بسیار مثبت ما فکر میکنیم، نه منفی. اشتباهات را اگر پلیرها داشته باشه، ما در این شرایط لازم نیست که ما با پلیرها برخورد. پس این امر بازم کمک نمیکنه که بازیکن سالاری بیشتر ادامه پیدا کنه؟ نه، در این شرایط باز او براتون گفتم شاید مربی بیاید که دیگه بازیکن سالاری را از بین ببره. مربی بیاید که دیگه این صلاحیتایی که حدود صلاحیتای مربی، کپتان، پلیر، منیجر، همه چیز حدود صلاحیتایش معلوم است. درست. ما سوال را پیشترم پرسیدم اما کامل نگرفتم پاسخ خود. به اساس اساسنامه فدراسیون فوتبال افغانستان قبلا خبرهایم پخش شده بود که گویا صلاحیت‌های حتی در انتخابات ریاست فدراسیون فوتبال، در انتخاب سرمربی، در برنامه‌های مهم حتی کمیته اجرایی، کاپیتان تیم ملی حق داره که حضور پیدا کنه. اساسنامه چنین صلاحیتی داده؟ شاید این به اشتباه شنیده باشی.
شما رد میکنم. اساسنامه چین صلاحیت را نداده. با اتفاق پس اگر سرمربی جدیدی که میآید بازوبند کاپیتانی از فرشاد نور گرفته میشه و فرشاد نور دوباره کاپیتان خواهد بود؟ باز هم گفتم این ارتباط میگیره به اون مربی که مدیریت کامل جدید. درست. از عبدالله المطهری کم بحث کنیم که آیا عبدالله المطهری رسما قراردادش با فدراسیون از سوی اداره فوتبال به پایان رسیده که یا که فقط خودشان استعفا دادن، چون هیچ موضوع رسمی از طرف فدراسیون فوتبال گرفته نشده ای قبال؟ موضوع رسمی گرفته شده، شما آگاهی ندارید. اما از صفحات رسمی تا پخش نشد. صفحات آگاهی به نزدیکی نشر، ترینر که نمیایه باز موضوع از اون نشر میشه بعد از یک پرس کنفرانسی که میشه. او خودش استعفای خود داده، رسمی کتبی بر ما داده و ما رسمی برش ایمیل کردیم، هم به قطر ایمیل کردیم، هم به خودش ایمیل کردیم، از تشکری کردیم از مدت که با فدراسیون فوتبال افغانستان بودیم. درست. پس آیا المطهری گفته بودن که قبل از بازی با منگولیا در تاجیکستان استعفا داده بودن؟ در تاجیکستان اونا برخوردایی را که دیدن و روی کردایی که در رخ دادن در اوجه دیگه حتی گفت که دیگه من نمیتونم با قسم تیم و با قسم چیز برم و دیگه پلیرام واقعا گناه پلیرام نیست در یرسه عمل کردش که در بنگلادش دیده بودن، در قرقیزستان دیده بودن، او یک عمل پروفشنال نبود. یک عمل پروژه بود، یک زود احساساتی میشد، زود احساساتی برخورد میکرد که احساسات از او باعث میشد که بر منافع ملی فوتبال افغانستان ما ضربه بزنه. این تصمیم را که پلیرات تو بر ما گفته بود که نه تو مشکلات داره، گفت ما او را درک میکنیم، گناه از او نبوده. کارگر صاحب، خودتون به عنوان مربی که دوره قهرمانی رو با شما 2013 داشتیم، به عنوان یک مربی آیا المطهری را میپذیرین که مربی ضعیف و بدون تاکتیک بود؟ ما نمیپذیرم. یعنی تاکتیک داشتن؟ نه تاکتیک درستش که ما تمریناتش هم میدیدیم. نه منظور میشه واضح‌تر شود، ضعیف و بدون تاکتیک بودن یا نه؟ تاکتیک داشت. تو تاکتیکی که در شرایط کنونی فوتبال مدرن و پیشرفته باشه، ما خود مدرس هستیم. ما تاکتیک‌های آگاهی و پرسینگ همه چیز ما تدریس میکنیم برای بچه‌ها. با این وضعیت دوره کاریشون در تیم ملی فوتبال افغانستان چگونه ارزیابی میکنه خودتون؟ دوره کاریشون ما یک کسی بود که یک کم تکلیف هم داشت، تکلیف عصبی هم کم داشت و ما کارش خوب ارزیابی میکنیم اما نتیجهش منفی. پس اگر در صحبت‌های قبلی شما گفتین که سوانحش را دیده بودن انتخاب کرده، بیشتر مطلب گفتیم تربوز نابریده را درونش که میفوقه سرخ میبره. خب وضعیت یک مربی کاملا واضح است که مشخص میشه. چطور کمیته اجرایی در این موارد معلومات نگرفته بود؟ این سی وی ازی بر ما مواصلت کرد، سی وی دایرکتر تکنیکی و ریفسی روان کرد، سی وی ازی از لیسانس پروی ازی تایید کرد، ایف سی از لیسانس ایش تایید کرد، از ترینریش در کشور نیپال تایید کرد، از ترینریش در تیم ملی قرقیزستان تایید کرد، از مربیگریش در کشورهای کویت، قطر، کلاپات تایید کرد. ما در او شرایط اتفاق جدید بود که در فوتبال افغانستان رخ داد. از زینه از ایران فدراسیون فوتبال در او واده که بودجه نداشت میپرداخت. بهترین گزینه در او وقت بود که گفتیم که نادیده بود که ما در او شرایط بسیار کوتاه زمانی. قرارداد وقت فسخ میشه یک غرامتی هم باید پرداخت شد باقی مانده. وقتی که استعفای خودش یا نه؟ وقتی که خودش استعفا داده باشه پس مسئولیت نداره. غرامت نداره، فدراسیون کدام مسئولیت نداره. با وضعیت پیش آمده و جنجالی که در آستانه بازی ها گرفتیم، حالا تصمیم فدراسیون برای تیم ملی چیست؟ فدراسیون فوتبال افغانستان ما 4 گزینه داشتیم. بیشتر که گفتیم این صلاحیت اجرایی است که در تصمیم نهایی مربی‌ها تصمیم خود میگیره. اجرایی دعوت شدن سر تیم ملی فوتبال، سر راه کرده پلیرها و آینده تیم ملی فوتبال و بازی که ما داریم بسیار نظریات مثبت خوب در شرایط کنونی داشتن. اینکه کسایی که اگر تهدید کردن و تحریک کردن و مورد و پوچ هر چی گفته، ما به خاطر عزت کشور خود، ملت خود، مردم افغانستان هر چیز قبول میکنه و این باز تاریخ و زمان این را ثابت میسازه. ما اجرایی که آمدن باز ما شیشتیم 4 گزینه گفتم بود. گزینه یکی عثمان توشوف بود،
هنوز ما تصمیم نگرفتیم کی وقت از طرف پلیرها بود. نام در گزینه عثمان توشوف بود، از ترکمنستان بود، از ایران بود و از انگلند بودن که درست سر از این بحث شد. درست دایرکتر تکنیکی کل اسنادش چک و بررسی کرد و برای ایفسی روان کرد. بعد از او آمدن روز دوم آخرین گزینه که برای ما بود اجرایه و هیئت رهبری تصمیم گرفت که بهترین مناسب برای ما کسی است که تجربه کافی و بالای در سطح اروپا داره. امی به نام اشلی وستود. میخواستم بپرسم چرا که از جلسه اجرایی شما یک پیام نشر شده بود که در اختیار ما قرار گرفت که صحبت های تنجیریان پدید پس تصمیمتان نهایی شده در مورد سرمربی؟ تصمیم اجرایی در مورد سرمربی جدید چی شده؟ تصمیم سرمربی جدید اوکی شد برای وستود اشلی وست اوکی شد و برایش خودش هم اول داد، خودش هم قبول کرد. انشالله مدت های کوتاه کابل میرسه. درست. حالا ایشان اگر به عنوان سرمربی بیان عهدهدار نیمکت تیم ملی ما شود، در فرصت کم تقریبا نزدیک به 20 روز وقت داریم. فکر میکنین که بتونه تیم ملی ما را آماده یک سفر کنه که در خانه قهرمان آسیا و در خانه میزبان جام جهانی 2022 ما را همراهی بکنه؟ نکته خوب را اشاره کردی. برای یک مربی که ما از دیدگاه مربیگری فن و مسلک خود گپ میزنیم، برای یک مربی بسیار زمان کوتاه است که در طول تقریبا 20 روز یا کمتر از او که مانده و بیای مربیگری کنم. اما تو مربی های سطح بسیار بالا تجربه بسیار کافی داده. او خود مربی آشنایی کامل داره. همین متحری که آمد هر پلیر تمام سوانش پیشش بود، کلش شناخت داشتن و فوکس زیادش سر بچه‌ای که در افغانستان هستن. باید ما در پالی تیم ملی خود یک تیم ملی قبلا نامی برنامه بود، حال ممو برنامه ما است که ما داشته باشیم که بازی‌های خانگی و بازی‌های دوستانه و یاره که ما برای پیشرفت فوتبال کشور خود باید ما پلان‌های استراتژی پلان 4 ساله قبلی فدراسیون فوتبال بود. این مربی برش مشکل شاید باشه، اما تجربه کافی که در سطح بالا داره، شناخت که از پلیرها داره، باز هنر از اوست که چی کار میکنه. آقای کارگر، یک موضوع دیگر که جدا از اتفاق پولی و سرمربی اخراجی بود، موضوع دیگر که اتفاق افتاد موضوع میزبانی، تبدیلی میزبانی از تاجیکستان به کشور عربستان سعودی است که مطرح شده. حالا ما با وضعیت آب و هوایی که در تاجیکستان حداقل بازیکنان ما از دیدگاه فیزیک چون در آب و هوای مناسب بازی کردن، گرمای شدید عربستان کمک میکنه به کشورهای مثل کویت، قطر و خود هندوستان که بازی خوبتر انجام میدن. از دلیل که شما تصمیم گرفتین از تاجیکستان انتقال بتین به سعودی، دلیل اصلیش چیست؟ این بسیار جالب است که مردم منافع کشور خود، منفعت مالی بودجه‌ای کشور خود در نظر نمیگیره. میرن میگه این سوال میکنه که چرا. ما ایده از شما سوال میکنم که به منفعت فدراسیون فوتبال است در تو حالت بودجه‌ای یا به نقص فدراسیون فوتبال افغانستان است؟ تو جواب بده. ما در جریان نیستم که چه اتفاقی افتاده. نه اول حال جریانش میگم. ما هزینه بزرگ را برای استادیوم فدراسیون فوتبال تاجیکستان میپردازیم که میزبانی میکنه. چی ترانسپورتش دیگه هر چیز ما نمیپردازیم، خود فیفا برش مندازه. هزینه بزرگ را بر هتل‌هاش میپردازیم، هزینه بزرگ را بر ویزاش میپردازیم که از بودجه افغانستان از فیفا برشان انتقال میشه. بودجه در اختیار ما نیست. عربستان سعودی حاضر شد که میزبانی برازو ما گفتیم که ما توانمندی بودجه‌ای و چیزا را نداریم. او حاضر شد که ما مسابقات میزبانی شما را هم خانه تونه ما در عربستان سعودی، یعنی قرار است هزینه ها را به عهده بگیره خود عربستان؟ تمام از اینا را. هیچ پول از ما از تاجیکستان از ما گرفت، از هتل گرفت، از میدان گرفت، دیگه هر فسیلیتی یا اونمو امکانات را که برای مطابق استانداردهای ایفسی که باید عیار کنه عربستان سعودی او را قبول کرد. حالا ما از خود سوال میکنیم که این به نفع فوتبال افغانستان شد، به ضرر فوتبال افغانستان ما در جایگاهی نیستم که پاسخ بدم، اما آقای کارگر میخوام اینو بپرسم که هزینه هایی که شما اشاره کردین کاملا درست که شاید به نفع ما باشه و قطعا به نفع ما است که از یک هزینه بزرگی سنگین ما جلوگیری میکنیم. اما خودتون مربی بودین و کاربلد هستین، سند پرو دارین که اینو مشخص میکنه. از نظر شما آیا مشکل ساز نخود بود بر بازیکنان ما در چنین میدان در آب و هوای سختی بازی کنن؟ ما براتون امیر مشوره میکردم
دو تو وقت زمان که هست عربستان درجه حرارتش شما ببینید ما مشاهده کردیم مناسب با درجه خود حرارت افغانستان و پلیرهای ما که در اروپا هستند. شاید در این وقت زمان شاید بارندگی و برف شاید در تاجیکستان هم باشه. تاجیکستان هوای سرد داره. بهترین هوای مناسب در این شرایط بر ما عربستان است. با همه وضعیت هایی که اتفاق افتاد میخواین چگونه آرامش بر رختکن تیم ملی بیارین؟ آرامش گفتیم ما فدراسیون فوتبال آرامش خود داره. مربی انتخاب شد ما آرامش اما یکم مردم نگران است این موضوع. مردم هیچ تشویش و ایران نباشه. مردم از این فیسبوک ها و از فیسبوک چلاون ها باید هدر کنن برن و هر پوینت های منفی و مثبت را اگر پوینت پیشتر اشاره کنم که پوینت های منفی ذهنیت مردم ما رو خراب میکنه. با ما برای مردم بگیم تشویش نداشته باشیم. ترینر میآید، مربی میآید، تیم ملی ما هستن. بسیار کسا پوینت های بسیار خراب دادن علیه پلیرهای ما. مثلا رحیمی صاحب بسیار شما میشناسید که یک کارشناس فوتبال، یک خبرنگار ورزشی بله داده و مثل از او بزرگای دیگه که دادن. حالا ما وارد چیز نمی کنیم که ما پیشتر یک نکته اشاره کردیم که مشکل از این بچه ها نبوده، مشکل از این پشت قضیه است. مشکل از این کسایی است که نمیخواد که امروز فوتبال افغانستان برای مسابقات آسیا و جام جهانی کاندید شده. خودشان حضور نداره، خارج از کشور هستند. اونها یک مسئولیت در قبال کشور خود، وطن خود، مردم خود ناموس از وطن ناموس از ندارن. دیگه مجبور هستن اینی پیجار بتن و دیگه کنن و از اون منافعی که داشتن حال از دست رفت است پیش. پس از وقفه برمیگردیم آخرین بخش برنامه رو دنبال کنیم. خیلی تشکر از همراهیتون. کارگر صاحب، بازیکنانی که اضافه کردن که از تیم ملی خداحافظی میکنن واقعا حذف میشن یا که نه شما تلاش کردن که دوباره به تیم ملی برگردن و باشن در تیم ملی؟ که خداحافظی میکنن هر پلیر او صلاحیت خود داره. تصمیم شما چیست که اینا برگردن به تیم ملی باشن؟ ما پیشتر گفتیم گناهی از یا نیستن. این تصمیم مربی جدید است که میآید چی امرایشان کار برخورد میکنن. درست. با وضعیت که تیم ملی داره و معاشات کارمندان هم شما یادآور شدین، وضعیتی که در موضوع فدراسیون فوتبال است که متاسفانه تا 10 ماه میشه تقریبا معاش خود دریافت نکرد کارمندا و فیفا هم قصد پرداخت پول مستقیم به فدراسیون فوتبال نداره. چگونه میخواین که اوضاع مالی را با وضعیت فعلی تیم های ملی، نه تنها تیم ملی را، تیم های ملی ما را چطور میخواین کنترل کنین که باید منتظر نتیجه هم در چنین وضعیت باشیم؟ باید این موضوع را رسانه ها و فیسبوک چلاون ها و یا از یک دیدگاه بسیار مثبت و فیسبوک تشکر نه شما نیستید. ما شما همیشه گفتیم تشکری کنیم که بر منافع ورزش و به خصوص فوتبال یک همکار دائمی بودیم. ما فوکس ما پیشتر هم براتون گفتیم یک رفت جا داره. فدراسیون جهانی فوتبال ما روابط بسیار نیک و در تمام برنامه هایی که امروز محدودیت هایی سر امارت اسلامی افغانستان است، فدراسیون جهانی فوتبال هیچ نوع محدودیت در تیمای ملی ما، ردای سینی ما، جوانان ما هیچ نوع محدودیت نداده. بودجه ما را آزاد کرد. این که مشکلات ترانسفر بین المللی است او نشده. جا داره که ما تشکری کنم از تک تک رئیسای ولایات افغانستان که واقعا شجاعانه مردانه وار استادن برای فوتبال افغانستان. اگر پول بوده نبوده برنامه‌های خود، برنامه‌های داخلی خود باشن. جا داره که ما از تک تک کارمندای فدراسیون فوتبال افغانستان با سخت‌ترین شرایط وضعیت بحران اقتصادی یا استادگی کردن، بدون معاش پیاده می رفتن و می آمدن و بدون موترهای موتر یا با مردانگی شجاعت استاد هستند که ما بسیار زیاد تشکری میکنیم از تمام رهبری فدراسیون فوتبال افغانستان، اجرایی ما که بدون تمام ماش در سخت‌ترین شرایط حمایت کردن. فی فوتبال کارمندای ما دم و ماش نداره، ما 2 سال از بودجام نداریم، اما یاد فکر و خوششان بر منافع فوتبال کشورشان بود، چی در ردای سینی بوده چی در راجع. ان شاء الله بودجه کامت اینا یا قهرمان هستند یا مرد هستند که استادگی برای فوتبال خود، برای کشور خود، برای وطن خود کردن، نه ای که مثل مردم که در بیروستان معاش پول یا برشان نمیشه چیخه و صدایشان میبره. کارگر صاحب، یک موضوعی که بسیار در بین هواداران یا هم فیسبوک هایی که شما میگین مطرح هست، موضوع صلاحیت استقلالیت صلاحیت خود شماست در تصمیم گیری ها. چون شما بالاترین
فرد اداره حاکم بر فوتبال افغانستان هستین که امضای شما مهر آخری است. شما در تصمیماتتون چقدر استقلالیت دارین که کمی وضاحت داده شود و گفته میشه که گویا آقای حافظ احمد زدران معاون فنی فدراسیون فوتبال بیشتر از شما صلاحیت دارن. ایره در چند سوال قبلیتون مشوره کردم کی افواد داره که این مسیجای نادرست داره که برای فیفا روی کرده بودن و چیز کردن، بلافاصله فیفا کاملا اوجد حضوری اجرایه خود حافظ احمد جان کلشان حضور ده. حافظ احمد جان بسیار عالمانه که بگوییم صحبت کرد. اگر من مشکل برای فوتبال افغانستان هستم، معذر هستم، اما فوتبال افغانستان حمایت میکنه، امارات اسلامی حمایت میکنه، ما هیچ نوع حمایت از فوتبال افغانستان که اگر باشیم و نباشیم، اگر من مشکل هستم ما کنار میرم. فدراسیون جهانی فوتبال فیفا دیده گفتی مداخله ما آمیست که ما استادیوم های هرات، قندار، فدراسیون فوتبال جمنازیومش، پاسپورت، حمایت های مالی برای تیم های ملی، ردای سنی کده، ایره شما مداخله میگین؟ مداخله ما آمیست که برای تیم های ملی خودت شاید بودی که در یک روز برای شما برای کلگی در یک روز پاسپورت گرفتن، در این شرایط بحرانی پاسپورت گرفتن، ایره ما مداخله میکنیم. بعد از او فیفا فهمیدن که حافظ احمد جان که دیدگاه بزرگ در قبال ورزش داره، بسیار زیاد ازش تشکری کردن. فیفا نمیگه که در هر کشور دنیا در گذاشتان بوده، میگه شما روابط خوبه با اماراتتون، با دولتتون چی در گذشته و باید داشته باشین. ایران بیبی حمایت مستقیم خود دولتشون میکنن، اما حمایت ما را امارات اسلامی افغانستان میکنه. حدود صلاحیت ها بعض جایهای کارهایی است که ما نیاز برای پیشرفت کار به سری داریم، آفیسای به وظیفه دادیم، او بیچاره رفته کار انجام داده. پس در صلاحیت شما مستقل تر هستین. صلاحیت های فدراسیون فوتبال افغانستان مطابق اساسنامه فدراسیون فوتبال افغانستان هیچ نهاد و هیچ کس دیگه است که برای فیفا و یا که بره غیر امضای تصمیمات بزرگ، تصمیم خود اجرایی می باشه که امضا میکنه، بالاخره رئیس امضا میکنه، مکاتبی که ارسال میشه رئیس فدراسیون فوتبال است. درست. 20 روز ما که وقت داریم برای آماده شدن تیم ملی، پلان فدراسیون برای تیم ملی ما چیست در 20 روز؟ ما پلان ما کم قسم که شکر یک هزینه کوچکی که پیشتر اشاره کردیم که برش ما ذخیره کردیم از حکومتی که بوده، دوباره تیمای ما بخیر شنبه جمع میشه، جمعه کلشان میایه، پلیرهای ما که در ایران است و در کلپا، در هرات و در ولایات کشور ما که هستن اونا آماده میشن تحت نظر مربی کمک مربی علی احمد یارزاده و کمک مربی گلکیپرهایشان امیدالله یوسف زین و هیئت فنیشان کارهای خود پیش میبرن تا ای که مربی میایه. یک موضوع کوتاه لطفا در مورد کمیته اجرایی بحث بکنید. 2 سوال دیگه هم داریم که به اون برسیم. کمیته اجرایی نامه‌ای که ازشان پخش شده بود گفته شده که در مورد کنگره تصمیم گرفته شده که برگزار شود لیگ قهرمانان زونها و لیگ قهرمانان افغانستان برگزار شود. میشه کمی کوتاه در این مورد صحبت کنیم؟ کمیته اجرایی بعضی کسا در فیسبوک ها نظریات خود هزار داشتن. این شفافیت کاری خود اجرایی را نشان میده. اجرایی ارتباط مستقیم با ولایات خود داره. ولایات هر دقیقه از اجرایی برای تصامیمی که در مجلس گرفته میشه برشان میگه. وزیر برشان گفته که ما برای مسابقات سیل تدابیر خود گرفتیم، تمرینات تیم ملی تدابیر خود گرفتیم و مربی جدید برای فدراسیون بر تیم ملی فوتبال افغانستان دعوت شده سر موضوعات مهم بنیادی و اساسی سر معاشات تیم ملی فوتبال افغانستان. ان شاء الله ما یک اکانت جدید باز کردیم سر از او این صحبت ها را برای اجرایی برای برای ولایات دارد. بازم ولایات ما بسیار خوش شدن و خودشان حاضر شدن که ما باز در کنگره خود ما میتونیم داوطلب ما بازینی خود بیایم کنگره خود دایر کنیم و ما میتونیم که بعض ولایات است که ما مسابقات زون ایسیل خود بخیر دایر کنیم، بعد از این ما مسابقات چمپیونز لیگ یا ایسیل خود دایر میکنیم. این فیصله اجرایی بود که بر از اونا رایی کردن و اونا هم بسیار خوش شدن. کارگر صاحب، جدا از فوتبال تیم ملی فوتسال افغانستان هم به آسیا رفت که همه مردم ما صادقانه همه خوشحال شدیم، چرا که اولین بار بود و نیاز داشتیم که باید دو استیج که باید باشیم رفتیم. چه آمادگی برای تیم گرفتین تا این فرصت تاریخیه که ما در بین 16 تیم برتر آسیا هستیم آسان از دست نروه؟ تیم فوتسال افغانستان
یک ظرفیت پتانسیل بسیار قوی در سطح آسیا دارند. مسابقات را که انجام داشتن، ما در یک لیدرشپ سیمینار که از طرف فیفا بود در تاشکند بودیم، عربستان سعودی را که شکست دادیم. هر کس رؤسای که تمام کشورها بودن میگه این فوتسال افغانستان چی میکنه. و فوتسال افغانستان که همون قسمه که پیشتر براتون گفتیم که تصمیم بسیار جامع خوب رهبری و اجرایی افغانستان سر تعیین مربی و سر تعیین منیجر ازی بوده. ما برنامه‌های خوب برای 2024 برای کمپاین تمرینیشان و حضور مسابقات و کمپاین تمرینی ما با لیول‌های سطح بالایی که بتونیم در کشورهای آسیایی و کشورهای اروپایی برنامه‌های داشته باشیم که برنامه سالانه منیجر تیم ملی فوتسال افغانستان با همانگی سرمربیشان برای ما یک پیشنهادات خودم میاره. برنامه تمریناتشان که آغاز میشه ما مطابق اون برنامه مدیر تیم ملی فوتسال افغانستان ما برشان تطبیق میکنیم. در زمان که پیش رو داریم تیم های ملی دیگری هم هستن که به مسابقات برن؟ بله، سال اخیر است، 2 سال تقریبا مانده به آخر و جنتری مسابقات تیم‌های ملی ردای سینی ما از کفا مرکز آسیا برای ما آمده. نگه او را ما دنبال داریم و برنامه‌ای برای آمادگی تمرینات از اونها، برای آمادگی تمرینات و مسابقات فوتسال ما دایم در زونا در مرکز در جریان داره و همچنان مسابقات بخیر ایسیل ما تقسیم بندی کردیم که در ولایات افغانستان بالاخره در مرکز کابل این مسابقات پیش میبریم. تشکر. کارگر صاحب، به عنوان آخرین پرسش میخوام میرم بپرسم که سرمربی چه وقت به صورت رسمی معرفی خواهد شد؟ سرمربی بخیر هفته آینده او موافقه خود کرده. یک سرمربی هم تحت یک پلان خود میآید که آمادگی خود بر پلان کاری خود باید داشته باشه. پلانای کاری خود در این زمان کوتاه بر ما ارائه میکنه. با یکی از حرفایشان که پلان کاریشان نمیست که چه وقت حضورش در افغانستان میه. زمانی که در افغانستان حضور پیدا کرد ما تمام رسانه‌ها رو دعوت میکنیم با یک پرس کنفرانس و با قراردادی که با مثل که با آقای المطهری صحبت کرده بودیم، آیا سرمربی جدید هم که میه بیشتر فوکس روی فوتبال داخلی خواهد داشت؟ یکی ما فوتبال ما فوکس ما یکی از برنامه‌های فدراسیون فوتبال افغانستان است که ما فوتبال داخلی خود باید داشته باشیم. این سرمربی رو چی در اصول اساسی خود فدراسیون فوتبال افغانستان کذبیست که ما فوتبال انکشاف بتیم برکنیم. ما هیچ وقت تا چه وقت ما اتکا میکنیم بر چیز گرچه که استعدادا و پلیرهای بسیار جوان در این مسابقات ایسیل ظهور کرده. ما سر از اینیا کار میکنیم که همگام با پلیرهایی که از خارج از کشور میاین برادرایشان هستن، حقش است. هیچ نوع محدودیت برای پلیرهایی که در خارج هستن، چی در اروپا هستن چی در امریکا هستن نیستن. ما شاید کمپای تمرینی دیگه بگیریم. امیال پیش ما 20 پلیر جدیدی هستن که ثبت راجستر کرده. آمادگی و از زمان کوتاه وارد ما نمیتونیم. زمان بعدی ما چی میگه هستن پیشکسوتایی که دیدگاه بسیار وسیع و مثبت که در خارج هستن دارن. اونا نماینده‌های ما در اروپا در امریکا هستن که نام‌ها اجازیات از ببینیم و دیگه اونا کار میکنن سر ازی. بسیار تشکر آقای کارگر از اینکه در برنامه حضور پیدا. تشکر از شما همچنان. سلامت باشید. تشکر از همراهی شما هم بیننده‌های عزیز که گفتگوی ویژه ما با آقای محمد یوسف کارگر رئیس فدراسیون فوتبال افغانستان را دنبال کردیم. وقت بخیر.